خوش آمدید به یکی از درس‌های جدید در بخش MySQL. میاییم درس ما را آغاز میکنیم. خب میاییم یک کانسترنت دیگه را میخوانیم که کانسترنت پرایمری کی هست. کانسترنت پرایمری کی بیشتر ما به خاطر از اینکه وقتی یک تیبل کرییت میکنیم ما همیشه یک پرایمری کی داشته میباشیم که در تمامی تیبل ها بیشتر اوقات ما آیدی را پرایمری کی میگیریم. پرایمری کی که هست کامباین دو کانسترنت است، یکی نات نل و یکی یونیک، که هم یونیک کانسترنتشه و هم نات نل که یک جای کنیم میشه پرایمری کی. و پرایمری کی بیشتر به خاطر ریلیشنشیپ، یعنی دو تیبل که با هم وصل میکنیم استفاده میشه. خب چطور ما میتونیم از کانسترنت پرایمری کی در تیبل خود استفاده کنیم؟ اول که ما وقتی که تیبل کرییت میکنیم که کرییت تیبل بعد از پرسنز، مثلا نام تیبل ما هست پرسنز، و بعد از او میایم چی میکنیم که کالم ها را دیفاین میکنیم. میگم آیدی داره که اینتیجر هست و اینجا میگم که نات نل هست و بعد از اون میایم اینجا میگم که last name و یا هم first name داره که varchar هست. varchar گفتیم که به خاطر استور کردن کاراکتر استفاده میشه که ما میتونیم کاراکتر و یا هم string و یا هم متن ذخیره کنیم. و بعد از اون میگم که last name درسته. سیرا هم میگم که فاصله میتونم داشته میگم varchar که دی هم کاراکتر ذخیره شو و اینجا تعداد کاراکترش داشته میکنیم. خب حالا ما میخوایم که آیدی را پرایمری کی بتون وقتی که نو تیبل کرییت میکنیم با خاطر از اون نوشته میکنیم که پرایمری کی و بعد از اون کدام کالم را که ما میخوایم پرایمری کی بدیم میگیم که آیدی را برای من پرایمری کی بده. حالا میایم این قسمت سر گو کلیک میکنیم، ببینیم تیبل پرسنز جور شد. اگر در قسمت استراکچرش بیایم اینجا ببینیم یک علامه کلی هست. کلی به این معنی که این پرایمری کی است. و اگر اینجا بیاین ببینید در قسمت اندکسز در قسمت اکشن اینجا گفته که پرایمری کی داره کدام کالم آیدی ما پرایمری کی داره. اینا رو میگیم در قسمت انسرت و اینجا میگم که با آیدی یک چی میکنیم، یک دیتا کرییت میکنیم. نوشته میکنیم که first name احمد و last name خان و اینه گوره کلیک میکنیم. ببینید یک ریکارد کرییت شد. اگر ما بیایم باز در قسمت انسرت و اینجا با آیدی یک دوباره یک چیز را بخوایم ذخیره کنم، مثلا جان نامش میمونه قسمت، ببینید بر ما ایرر میده که duplicate entry 1 for the primary key for key primary. یعنی هدفش این است که شما نمیتونین که سیم آیدی را بار دیگه داشته باشید. این بود از پرایمری کی که ما میتونیم به خود تیبل خود پرایمری کی اضافه کنیم. خب چطور پرایمری کی را اگر مثلا پرایمری کی دارم چطور پرایمری کی را ریموو کنم؟ میایم اینجا نوشته میکنیم از alter بعد از اون نام تیبل alter table و بعد از اون persons بعد از اون میگم که drop کو چی را؟ پرایمری کی. این خودش اتومات میفهمه که کدام کالم دیجا پرایمری کی داره، اونم پرایمری کی از بین میبره. ببینید عالیه. پرایمری کی ریموو میکنم، پرایمری کی از بین رفت. اگر در استراکچر برم ببینید اما علامه کلی از بین رفت و اینجا در اندکسز اگر بیایم هیچ اندکسز وجود نداره، یعنی پرایمری کی از بین رفت. ما پرایمری کی را توسط آلتر از بین بردیم. خب احیانا ما تیبل خود قبلا کرییت کردیم اما پرایمری کی نداره، ما میخوایم بعداً برش پرایمری کی بدیم. او کارو چطور میکنیم؟ میتونیم باز از alter استفاده کنیم به خاطر از این که ما پرایمری کی اضافه کنیم. میگم alter table نامش میمونم persons، میگم table persons select کو و add کو برش چی ده؟ پرایمری کی. و کدام کالم؟ نام کالم اینجا نوشته میکنیم که با کالم آیدی پرایمری کی اضافه کنیم. ببین اینجا وقتی که انتر کنین کیوری ما اکزیکیوت شد. اگر در استراکچر ببینیم آیدی ما پرایمری کی دریافت کرد. خب دیگه طریقه هم هست که به خاطر از اینکه ما اگر بخوایم با دو کالم خود پرایمری کی بدیم از طریق کانسترنت استفاده میکنیم. من میگم پس پرایمری کی زیر ریموو میکنم، میگم که alter table persons بعد از میگم که drop کو پرایمری کی و قسمت اکزیکیوت میکنیم. ببینیم پرایمری کی از بین رفت. حالا ما میخوایم که با فرست نیم و لاست نیم پرایمری کی بتون بعدش
است که در بیشتر تیبل ها ما یک پرایمری کی داشته باشیم، دو پرایمری کی نیست. خب احیانا اگر در کدام جای ضرورت شد که شما دو پرایمری کی داشته باشین، شما او را هم میتونید اضافه کنید توسط alter بعد از تیبل، بعد از نام تیبل و نوشته میکنیم add constraint، یک constraint اضافه کن constraint و بعد از اون نام constraint باش میدیم. مثلا پیک پرایمری کی مثلا persons نامش میمونه person و اینجا میگم که primary key و بعد از او کدام کلام میخواین که primary key بدین. مثلا میگم که ID را بده و بعد از او کاما مثلا first name. این دو کد دو چیز ما را یک primary key بدین و اینجا میگم این اکزیکیوت میکنم. ببینین هر دویش primary key داره، اگر بیم اینجا insert و اینجا یک بگیرم و ایشه مثلا بگیرم که احمد و قسمت خان و اینجا اکزیکیوت کنیم. ببینین میگه احمد one is duplicate، تیار میگه شما از این دیتا دارین، باید اینو تغییر بدین. اگر ما بیایم اینو تغییر بدم، مثلا اینو یک کنم و اینو تغییر بدم با یک نام دیگه مثلا خان و اینجا هم جان، اینا لیره وقتی که اکزیکیوت کنیم ببینین این کار کرد، به خاطر از که ما هر دوش پرایمری کی گرفتیم. یعنی هر دوش باید سیم نباشه، اما اگر یکیش تفاوت داشته باشه مشکل نداره. اگر ما بیایم اینجا باز ایره دو بگیرم و اینجا خانه نوشته کنم، چون که جای دی یک نیز دو هست تغییرش دادم و این قسم از اکزیکیوت کنم، این هم کار میده چون که هر دویش ما پرایمری کی گرفتیم. هر دویش به این معنی که هر دویش باید سیم نباشه، اما اگر یکشان مختلف باشه مشکل نداره. این هم آپشن مثل یونیک واری است. خب چطور باز میتونیم که ریموو کنیم؟ باز همون آپشن drop و alter table بعد از اون person سلکت میکنیم، بعد از میگیم که drop و اینجا میتونیم بگیم برش که primary key. حالا اگر این اکزیکیوت کنیم ببینین اون پرایمری کی هر دویش از بین رفت. خب چطور میتونیم که به هر دویش وقتی که نو تیبل کرییت میکنیم به هر دویش پرایمری کی بدیم؟ او هم آسان است. اول میام تیبل پس دراپ میکنم، دراپ تیبل و نامش پرسنز میمونم که تیبل ما دیلیت شود که پس در دوباره کرییتش کنیم. ایره ریموو کردم، میام مای دیتابیس میبینم مای دیتابیس در داخلش هیچ تیبل نیست، تیبل ریموو شد. حالا میام دوباره تیبل کرییت میکنیم، میام که کرییت بعد از اون تیبل بعد از اون پرسنز یک تیبل جور میکنیم و اینجا که نو تیبل ما رو کرییت میکنیم چطور بر دو خود میگم اینتیجر not null و اینجا میگم که first name و اینجا میگم که var4 هست و 4 var4 و اینجا میگم که 150 کرکتر و اینجا میگم که last name این هم var4 و اینجا هم میگم که 100. درست است. اینجا ما میخوایم که بر دو دانه قبلا کار کردیم برای یکیش پرایمری کی دادیم، حالا میخوایم که بر دو دانه پرایمری کی بدون او را چی رقم میکنیم؟ نوشته میکنیم که constraint، میخوایم که constraint اضافه کنیم constraint و بعد از او اینجا میگیم که نام اینجا باید یک نام برش بدیم پرایمری کی persons، به خاطر که وقتی که دو دانه او چیز یعنی دو کالم هم پرایمری کی میدیم باید یک نام با مو پرایمری کی یک نام بدیم. بعد از میگیم که پرایمری کی و بعد از این قسمت نوشته میکنیم که ID و first name پرایمری کی باشه. خب از آخرش کالم نمیدیم و یا اکزیکیوت میکنیم. ببینین باز در قسمت استراکچر بریم پرسنس اضافه شد و در استراکچرش بریم هر دویش چی داره؟ پرایمری کی داره. اگر حالا بریم در قسمت انزرت و اینجا یک احمد و اینجا خان و اینجا اکزیکیوت کنیم ببینید دیتا ما اضافه شد و اگر باز بیایم با آیدی یک نفر دیگر اضافه کنم اکزیکیوت کنم باز هم این کار میده چون که هر دویش سیم نیست یعنی مختلف است. اگر ما باز بیایم اینجا با آیدی یک احمد اضافه کنیم و اینجا بزنیم که یک نام دیگه مثلا ببینین
ایرار میده، میگه آیدی یک احمد که از پرایمری کی هست و ای دیتا آلردی در دیتابیس ما هست و اجازهش نمیده. یعنی هر دویش که سیم شد اجازه نمیده، چون که هر دویش پرایمری کی داره. و در قسمت اندکس اگر بیاین ببینین اینجا یک پرایمری کی است و نام پرایمری کی ما را دو کالم یعنی آیدی و فرست نیم گرفته است. شما میتونید پرایمری کی از اینجا هم ریموو کنید که اینجا دراپ میگیریم و اکزیکیوت میکنید. ببینید پرایمری کی هر دوش از بین رفت. یعنی از طریق انترفیس است که شما چطور میتونید پرایمری کی را ریموو کنید. این بود پرایمری کی. میریم به کانسترنت دیگه ما.